وقتی که به نکات نگهداری توجه نمیشه. کولر خنک نمیکنه و نگاه کنید موتورش کامل کیپ وقتی اینجوری گرد خواب میزنه حرارت موتور به خوبی دفع نمیشه و کیفیت سرما میاد پایین. حالا هی شما بگید پیج کولر گازی که به چه درد میخوره و همین نکته رو یاد بگیری یه شلنگ آبی میگیری روش دیگه نیازی به هزینه کردن نداری. متخصص بیاد این کار رو برات انجام بده. اینم از یکی از نشانه هاش که آمپر گاز بالاست. حالا من رادیاتشو میشورم ببینید که این میاد پایین و روی 60-70 وای میسته. به همین سادگی. همین دونستن یه نکته ساده جلوی کلی هزینه رو میگیره. حالا من که اینا رو به شما میگم به نفع خودم یا به ضرر خودم، به ضرر خودم، ولی خب دوست دارم یه خدمتی کرده باشم. و تو بگی پیش کولرگازی که به چه درد ما میخوره. نگه چه که گرد خواه گرفته. حالا اینو من میشورم، هم آمپر مصرفی برق میاد پایین، هم آمپر گاز، درجه حرارت موتور. خب ببینید دوستان، با آب گرفتن حالا موتور روشنه. نگاه کنید درجه چقدر تغییر کرد. گفتنم که چند روز پیش یه تعمیرکار آوردن گفته مشکل از موتور آمپر مصرفی برقش بالاست، درجه گیج هم بالا نشون میده، مشکل از موتور. ولی با یه آب گرفتن ساده چقدر از مشکل حل شد و احتمالا چون درجه گیج هم بالا بوده گازش هم کم کرده. گاز باید روی 60 تا 70 باشه برای R22. مرسی که همراه ما هستید.